سلام دوستا، موضوع فعلی تفاوت بین USB 2 و USB 3 می باشد که USB 2 سرعتش ماکسیمم 480 مگابیتس پر سکند است و از USB 3.0 است ماکسیمم اسپیدش 4.8 گیگابیتس پر سکند که تقریبا 10 برابر سرعت USB 2.0 می باشد. و چطور بفهمیم که USB 3.0 کدام است و USB 2.0 که اگر ما شما فیزیکلی میبینیم از نگاه رنگ معلوم میشه که رنگ USB 2.0 به شکل بلک است، به شکل سیاه است و 4 پن داره، اما از USB 3.0 که است رنگش به رنگ بلو آبی می باشه و 5 پن می داشته باشه. اینجا من بعضی از دیوایس ها را دارم که ما شما میبینیم تفاوت از اینا را. خب این دیوایس ما شما که از این را میبینیم به رنگ آبی است، پس به این معنا است که این USB ما شما 3.0 است. اما اگر این USB فلش هم ما شما میبینیم رنگ سیاه را به خود داره، از این معلوم میشه که این فلش ما 2.0 است. قسمه که این فلش ها و هارد دیسک ها به شکل 3.0 2.0 می داشته باشند، با اون شکل دوستا سیستم های ما شما پورتایش هم 3.0 و 2.0 می باشند که اینجا اگر ما شما متوجه میشیم این پورت رنگ آبی را داره، از این معلوم داره است که این پورت ما 3.0 می باشه. و اگر ما شما میبینیم این پورت ما شما رنگ آبی را داره، این هم 3.0 است. اما اگر این پورت میبینیم این پورت به رنگ بلک است، این پورت ما شما 2.0 است. خب حالا اگر ما خواسته باشم که از فلش ها یا هارد دیسک های 3.0 استفاده کنم از سرعتش مستفید شوم، دوستا باید از یادتان نره که در پورت که ما شما پورت سیستم ما 3.0 هستن، دیگه این پورت این سیستم خود این فلش یا هارد دیسک وصل میکنیم از 3.0 تا 3.0. اما اگر من 3.0 را در پورت 2.0 وصل میکنم، دوستا باز این سرعت 3.0 را به شما نمیدم. پس اگر پورت 2.0 بود، من فقط میتونم که از USB فلش ها، هارد دیسک ها یا دیوایس دیگر 2.0 از اون سرعتی که دارم از او استفاده کنم. خب دیگه اینکه هم دوستا معلوم میشه که از خود استاف از سیستم من براتون نشان بدم که چطور ما سیستم بفهمیم. از قسمت مای کمپیوتر رایت کلیک میاییم بالای بخش منیج که در منیج بر ما شما در بخش دیوایس منیجر در اینجا نشان میده که USB 2.0 دارین و USB 3.0 3.0 که این دو پورت را که ما در اینجا در سیستم خود ما شما میبینیم، این دو پورت های 3.0 میشه. دوستا این بود تفاوت بین USB 2.0 و 3.0.